جبهه مقاومت به نیروهای طالبان در پنجشیر و تخار حمله کردند. گپ کلان شد. ولسوالی چال، فرخار، ورسج، اشکمش و برخای شهر طالقان. سلام درود بینندگان عزیزی را که هم اکنون کانال ما را دنبال می نمایند. مشروع خبرها بی بی سی فارسی در صفحه رسمی فیسبوک خود می نویسد: جبهه مقاومت ملی ضد طالبان از حملات تازه افراد این جبهه بر نیروهای طالبان در ولایت های تخار و پنجشیر خبر دادند. در اعلامیه این جبهه آمده است که در این درگیری ها به نیروهایشان هیچ آسیبی نرسیده، اما نیروهای طالبان 50 تن از موی سفیدان و دهقانان دره سارخشال در پنجشیر را پس از لطو کوب شدید با خود بردند و هنوز از سرنوشتشان خبری در دست نیست. طالبان در مورد درگیری تازه در پنجشیر و تخار واکنش نشان ندادند، اما یک عضو محله طالبان در پنجشیر با نشر ویدیوی گفته که نیروهای ویژه بدری 4 عضو فعال جبهه مقاومت را در کابل بازداشت کردند. در اعلامیه جبهه مقاومت از حمله نیم ساعته افراد در شام گذشته بر یک پاسگاه طالبان در روستای روستره شهرستان فرخار ولایت تخار خبر داده که بر اثر آن یک طالب کشته و 3 طالب دیگر به شدت زخمی شدند. همچنین در درگیری دیگر روستای در شهرستان چال ولایت تخار نیز 3 طالب کشته شدند. همچنین حمله های پای همه تخاردین و طالبان در شهرستان پریان پنجشیر را عقب زدند. در این عملیات 3 روزه نیروهای طالبان بر تمام دره های همجوار قرارگاه کویسار هجوم آوردند و بیشتر مناطقی را خانه به خانه بازرسی کرده و خرمن های مردم و شماری از خانه های باشندگان محل را در دره سارخشال آتش زدند. در همین بار افضل امیری می نویسد: نگرانی طالبان از تجدید حملات مسلحانه علیه این گروه در تخار. فرمانده امنیتی طالبان با شماری از مسئولین محلی این گروه از ولسوالی بهارک و دشت قلعه دیدار کرده است. این دو ولسوالی شب گذشته گواهی حملات نیروهای طالبان بود که شماری از افراد طالبان در آن کشته و زخمی شدند. ولسوالی چال، فرخار، ورسج، اشکمش، بخشهایی از شهر طالقان، کلبوان، دشت قلعه، رخداخ و بهارک در چند روز اخیر گواه حملات چریکی و نبردهای شدید در برابر طالبان بوده است. از توجهتان جهان سپاس. تا درود دیگر، بدرود. منتظر نظریات و پیشنهادات سالم شما خواهیم بود. آیکن زنگ را فشار داده و بهترین و بروترین ویدیوهای روز ما با خبر شوید.